سلام، خوش اومدید به کانال خودتون. امروز اومدم به یه سری از اون سوالات پرتکرار در رابطه با روغن موتورا پاسخ بدم. پس حتما تا انتهای ویدیو همراه من باشید، چون یه سری از اون سوالات خیلی مهمن. کسی که یه ماشین داره حتما باید این مطالب رو بدونه. خب بدون معطلی بریم سراغ این سوالا. اولین سوالی که هست اینه که میگن آقا ما همیشه باید از یه نوع روغن موتور با یه برند استفاده کنیم یا میشه این برند رو تغییر داد؟ ببینید نکته که هست اینه که روغن موتوری که ما باید استفاده کنیم باید با استانداردهای اون سازنده خود رو مطابقت داشته باشه. تو این مورد بله ما ترجیحاً از یه نوع روغن موتور استفاده کنیم، چون تقریبا میشه گفت که موتور خود رو به این روغن عادت میکنه. ولی به این معنی هم نیست که ما اگه روغن موتور رو تغییر بدیم خودروی ما دچار مشکل و خرابی میشه. نه، اینطوری هم نیست. و تنها کاری که فقط ما باید بکنیم اینه که حالا زمانشه بخوایم این برند رو تغییر بدیم نگاه کنیم به روغن جدید که شاخص API و SAE و درجه ویسکوزیته این روغن جدید با روغن قبلی بخونه. چون اگه ما بخوایم این شاخص ها رو تغییر بدیم و از خودمون بیایم یه روغن دیگه بریزیم که با اون روغن قبلی همخونی نداشته باشه، اینجاست که کار در واقع خراب میشه. پس از همون روغنی بریزید که اون شاخص ها رو داشته باشه، ولی خب برند فرق نداره. ممکنه از یه برند دیگه خوشتون بیاد از اون بخواید بریزید، این مشکل نداره، ولی خب اون شاخص ها رو نباید تغییر داد. حالا یه سری از خودرو هم هستن که فقط توی دفترچه راهنماشون پیشنهاد داده شده که فقط باید از این روغن موتور استفاده بشه، که توی این مورد ما نمیتونیم این روغن رو تغییر بدیم. یا یه سری از این تولید کننده هستن که پیشنهاد میدن که این موتور خودرو توی تابستون باید از این مدل روغن استفاده کنه و توی زمستون هم از یه روغن موتور دیگه. پس وقتی که ما بخوایم یه روغن موتور رو بریزیم قبلش به دفترچه راهنمای اون توجه کنیم که اون سازنده خودرو چه نوع روغن موتور رو برای این خودرو پیشنهاد میده. دومین سوالم مربوط میشه به تیرگی رنگ روغن موتور. خب یه سری از افراد سوال میکنن که آیا این وقتی که روغن موتور تیره بشه ما باید روغن موتور رو تعویض کنیم یا نه؟ تیره شدن روغن موتور به این معنی نیست که روغن موتور خراب شده، اتفاقا برعکس. وقتی روغن تیره میشه یعنی اینکه این روغن موتور از کیفیت خوبی برخورداره. اگه حالا این روغن تیره نشد شما باید به تقلبی بودن اون شک کنید. ببینید روغن موتورها به دلیل خاصیت جذبی که دارن و خاصیت پاک کنندگی که دارن باعث میشن که این دوده های حاصل از احتراق رو به خودشون جذب کنن. یه مثال خوب براتون بزنم. شما وقتی یه روغن موتور رو توی یه فضای باز حالا به جایی میزنید میبینید که بعد چند وقت این گرد و خاک رو به خودش جذب میکنه. پس این خاصیت جذب کنندگی توی خودرو هم به همین شکله. این میاد دوده های حاصل از احتراق که حالا چون توی خودروهای انژکتوری سوخت به طور مستقیم تزریق میشه دوده های تولید میشه و این میاد دوده ها رو در واقع جذب میکنه به خودش. این باعث میشه که روغن موتور خاصیت تیرگی پیدا کنه به خودش. پس این نشانه خراب بودن روغن موتور نیست. سوال سومی که در واقع اکثر افراد آگاهی ندارن نسبت بهش اینه که میگن روغن موتور تاریخ مصرف نداره. من یه ویدیو کامل در این رابطه درست کردم، لینکشو این بالا میذارم، حتما برید نگاه کنید. من اومدم با دو تا شرکت تولید کننده روغنم حرف زدم و نظرشون هم اونجا گذاشتم. ببینید روغن موتورها مثل هر ماده دیگه ای تاریخ انقضا دارن. حالا اینا چه سرشون باز بشه چه نشه اینا یه عمر خاصی دارن. حالا اگه سرشون باز نشه و حالت پلمپ بمونن روغن های معمولی حدود 2 الی 5 سال اینا عمر دارن و تاریخ انقضاشون تموم میشه بعد 5 سال بسته به کیفیت و شرایط نگهداری. و اگه حالا سرشون هم باز بشه بعد 1 سال شما باید اینو مصرف کنید دیگه. اگه زیاد بمونه اینا چون در اثر اکسیداسیون اینا خاصیت خودشون رو از دست میدن. وقتی سرش باز میشه اکسیژن وارد ظرف روغن موتور میشه و این زودتر خراب میشه. حالا روغن های مصنوعی هم چون روش تولیدشون یکم فرق داره و از مواد دیگه ساخته شدن اینا عمری حدود 5 الی 7 سال دارن. پس اینا رو مد نظر داشته باشید که روغن موتور تاریخ مصرف داره. سوال بعدی هم در رابطه با مخلوط شدن روغن موتور است. یه سوالی که هست اینه که میپرسن آقا اگه ما بیایم روغن موتور معمولی رو با روغن موتور مصنوعی در واقع ترکیب کنیم چه اتفاقی میفته؟
من در رابطه با این موضوع هم یه ویدیو کامل درست کردم، لینکشو این بالا میذارم، اونم برید نگاه کنید. ببینید کلا مخلوط کردن روغن موتور کار درستی نیست. مخلوط کردن روغن موتور باعث میشه که ویسکوزیته روغن موتور تغییر پیدا کنه. حالا یه سری از افراد میان میگن که آقا ما اگه بیایم این روغن رو با یه روغن معمولی چند ترکیب کنیم، این خاصیت روغن در واقع مصنوعی به این اضافه میشه، در حالی که تأثیر اون روغن مصنوعی رو میان با ترکیب با روغن معمولی از بین میبرن. پس هیچ وقت ما نباید دو تا روغن رو با همدیگه ترکیب کنیم. حتی تو اون ویدیو هم اشاره کردم که حتی ما نمیتونیم دو تا برند مختلف با درجه ویسکوزیته و شاخصهای API و SAE یکسان هم ترکیب کنیم، چون شرکت‌های تولید کننده روغن موتور هر کدومشون واسه خودشون در واقع یه فرمولاسیون خاصی برای تولید اون روغن موتور دارن. پس وقتی ما بیایم دو تا روغن موتور رو با شرایط یکسانم ولی با دو تا برند مختلف ترکیب کنیم، اینا با هم همخونی پیدا نمی‌کنن. پس ما میایم بدتر خرابش هم میکنیم. فقط در صورت ما میتونیم دو تا روغن رو با هم مخلوط کنیم که هر دو تاش از یه برند باشن و حالا روش هم باید بخونیم که شاخصهای API و SAE و درجه ویسکوزیته‌شون با هم یکی باشه. در غیر این صورت ترکیب هر نوع روغن موتوری با هم باعث خرابی در واقع اون روغن موتور میشه و به خودروتون در بلند مدت آسیب میزنه. اگه فکر میکنی تا الان این ویدیو برات مفید بوده، ممنون میشم همین الان این ویدیو رو لایک کن. و اگه اولین باره که داری این ویدیو رو میبینی، من هر هفته روزای یک شنبه و چهارشنبه ساعت 8 شب یه ویدیو میذارم. ممنون میشم کانال منو سابسکرایب کن. بریم سراغ بحثمون. یه سوال دیگه که هست اینه که استفاده از روغن اشتباه باعث چه اتفاقی در خودرومون میشه؟ همونطور که توی سوال اولم اشاره کردم، شما باید قبل از هر چیز باید بدونید که موتور خودروی شما از چه نوع روغنی در واقع توش استفاده میشه. حالا بعضی وقتا میشه که شما تصادفاً یا حالا اشتباهی شما از یه روغن موتور استفاده میکنید که برای خودروی شما مناسب نیست. خب حالا بعدا میفهمید که آقا من اشتباه ریختم این روغن موتور رو. حالا اگه ما از روغن اشتباه استفاده کنیم چه اتفاقی برای خودروی ما میفته؟ اولین مشکل اینه که نشت روغن و بوی سوختگی. خب حالا یه نکته که هست همینجا اشاره کنم، روغن های مصنوعی برای خودروها که تکنولوژی ساخت حالا اونا قدیمی تره مناسب نیست. حالا فرضاً اومدیم ما از یه روغن مصنوعی برای یه خودروی که قدیمی تره تکنولوژیش استفاده کردیم، چون این روغن های مصنوعی یه طوری هن که ویژگی حالا جریانی متفاوت دارن و میتونن نسبت به روغن معمولی در فضاهای بسته فشردگی بیشتری داشته باشن. وقتی که ما بیایم از این روغنا توی یه خودروی قدیمی استفاده کنیم باعث نشتی میشه. وقتی هم که این نشتی اتفاق میفته باعث میشه که روغن با قطعات داغ موتور برخورد کنه که باعث این بوی سوختگی میشه. یه مورد دیگه که پیش میاد که باعث ایجاد سر و صدا توی خودروتون میشه، چون روغنی که شما انتخاب کردید برای اون موتور ساخته نشده، پس نمیتونه به خوبی عمل روانکاری رو بین قطعات موتور انجام بده. چون این روغن نمیتونه اون روانکاری لازم رو بین قطعات موتور مثل پیستون انجام بده. حالا وقتی که این پیستون در حال حرکته، در اثر حالا برخورد این قطعات به هم این صدا ایجاد میشه که یکی از اون نشانه هایی که ما روغن اشتباه ریختیم. یه مورد دیگه هم که هست اینه که مربوط میشه به کاهش عملکرد خودرومون. فرضاً مثل مورد اول ما اومدیم از یه روغن غلیظ استفاده کردیم. خب این روغن غلیظ هم به خوبی نمیتونه بین قطعات جریان داشته باشه و باعث فشار بیشتر و مقاومت موتور میشه که در نتیجه این مقاومت باعث میشه که عملکرد موتور ما کاهش پیدا کنه و قدرتش کم بشه. خب بچه‌ها این 5 تا سوال از اون سوالاتی بودن که خیلی از افراد میپرسن و بعضی از افراد هم حتی انجام میدن. پس این نکات رو مد نظرتون داشته باشید که حالا اگه سوالی هم در این رابطه داشتید میتونید توی بخش کامنت همین ویدیو در رابطه با روغن موتورا توی بخش کامنت ها بنویسید. منم حالا سعی میکنم تا حد امکان به این کامنت ها پاسخ بدم. ممنون از اینکه تا انتهای ویدیو رو تماشا کردید. امیدوارم تونسته باشم این مطالب رو به خوبی ارائه داده باشم. منتظر ویدیوهای بعدی از کانال من باشید. فعلا تا بعد.